مسئله مهدویت یک مسئله اصلی است، جزو اصلی ترین معارف الهی است که همه حرکتی که بشریت در سایه تعالیم انبیا در طول این قرون متمادیه انجام دادن، حرکت به سمت جاده اسفالته عریضی است که در دوران حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف به سمت اهداف والا کشیده شده است که بشر در اون جاده حرکت خواهد کرد. وقتی به جاده اصلی رسیدن اینجور نیست که حرکت متوقف بشود، نه، تازه حرکت شروع می شود به سمت اهداف والای الهی، چون ظرفیت بشر یک ظرفیت تمام نشدنی است. ستیزه میان حق و باطل یک روزی به سود حق و به زیان باطل پایان خواهد گرفت. از اون روز به بعد دنیای حقیقی بشر، زندگی مطلوب انسان آغاز خواهد شد که در اونجا ستیزگری مفهوم مبارزه نیست، مبارزه برای تسابق در خیرات است. این یک حقیقتی است که بین همه ادیان مشترک است. ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون ان فی هذا لبلاغا لقوم عابدین. مردمانی که اهل عبودیت خدا هستند میفهمند باید خود را آماده کنند، باید منتظر و مترصد باشند. تشکیل نظام جمهوری اسلامی یکی از مقدمات این حرکت عظیم تاریخی است. هر اقدامی در جهت استقرار عدالت یک قدم به سمت اون هدف والاست. انتظار معناش اینه، انتظار حرکت است. انتظار فرج را افضل اعمال دانستن. معلوم می شود انتظار یک عمل است، بی عملی نیست. نباید اشتباه کرد، خیال کرد انتظار یعنی دست رو دست بگذاریم تا یک کاری بشه. یک انتظار فرج نهایی است، یعنی اینکه بشریت اگر می‌بیند که طواغیت عالم ترکتازی می‌کنند و چپاولگری می‌کنند، افسار گسیخته به حق انسان‌ها تعدی می‌کنند، نباید خیال کند که سرنوشت دنیا همینه. وقتی که به ما میگویند منتظر فرج باشید، فقط این نیست که منتظر فرج نهایی باشید. فرج یعنی گشایش. مسلمان با درس انتظار فرج می آموزد که هیچ بنبستی وجود ندارد در زندگی بشر که نشود این بنبست را باز کرد. عقیده ما این است که امام زمان ارواحنا فدا متوجه و ناظر بر رفتار و عمل ما، اعمال ما بر او عرضه می شود. کاری از مؤسسه سفیر فیلم.